درود بر شما عزیزان، من شایان هستم و اینجا کانال NDE ایران. امروز در خدمت خانم درخشان هستیم. ایشون چند تا تجربه ماورایی فوق‌العاده دارن که ازتون خواهش میکنم تا آخرش رو با دقت گوش بدید چون جزئیات زیاد داره. قبل از اینکه شروع کنیم لایک رو بزنید تا این ویدیو بیشتر پیشنهاد داده بشه به افرادی که مثل شما علاقمند هستن به این تجربه ها. خانم درخشان، ما در خدمت شما هستیم. سلام، عرض ادب خدمت شما و همراه های کانال خوبتون. من 43 سالمه و یه تجربه ماورایی دارم که تو اون تجربه با روح مادرم دیدار داشتم. تجربه من از اونجا باید براتون تعریف کنم که من موقعی که خونه پدر مادرم زندگی میکردم به همراه خواهر و برادرانم یه خانواده گرم و صمیمی داشتم، پدر و مادر بسیار خوب و مهربان و یه جمع صمیمی. از لحاظ مادی نمیخوام بگم سطح بالا یا پایین بودیم، واقعا یه قشر متوسط و من تمام تمرکزم روی درسم بود، جوری که تلاش میکردم برای کنکور بتونم تو رشته پزشکی یا حالا پیراپزشکی بتونم موفق بشم. شدیداً مشغول درس بودم تو دوره پیش دانشگاهی و خودم آماده میکردم برای کنکور. یه سفر به مشهد داشتیم. تو اون سفر مادر من احساس درد توی ناحیه سینه و معده‌اش داشت. مرتب اونجا دکتر رفت ولی این درد آروم نشد. موقعی که برگشتیم انقدر این درد آزاردهنده بود که نهایتاً به تهران و دکتر و دوا درمان ختم شد. تو این دوا درمان ما متوجه شدیم که مادرم متاسفانه دچار سرطان شده و تمام اون خوشبختی که من فکر می‌کردم به عنوان یه دختر شاید خوشبخت‌ترین دختر باشم، واقعا هیچ مشکلی نداشتم، از همه لحاظ تو رفاه بودم. با این بیماری مامانم واقعا دنیا رو سر همه ما خراب شد و چون توی خانواده مادرم متاسفانه سرطان ارثیه، یه جورایی روحیه همه ما رو خراب کرد. پدرم تمام تلاشش رو کرد که بتونه مادرم رو درمان کنه. بیشتر دکترای خوب تهران رو رفتیم، مراحل درمان، شیمی درمانی، جراحی ها، همه رو طی کردیم. توی این مدت درمان مادرم من ناچارن درس رو گذاشتم کنار، چون اولویت برای من مادرم بود. ترجیح میدادم که کنار مادرم باشم، با اینکه خیلی برام مهم بود که توی کنکور موفق بشم. حدوداً 11 ماه طول کشید این مراحل درمان، ولی خب اراده خدا به این بود که عمر مادر من به دنیا نباشه و در نهایت مادر من تو اوج جوونی فوت کرد. موقعی که مادر من از این دنیا رفت حدوداً 41.5، هنوز 42 سالش نشده بود، خیلی جوون بود و ما 6 تا بچه بودیم که بی مادر شده بودیم. وقتی که مادرم فوت کرد، این فوت مادرم و از دست دادنش باعث شد ما خیلی بیقراری کنیم. من الان فکر میکنم توی مدت عمرم خب خیلی جاها بوده که دیدم عزیزشون رو از دست دادن، حالا مراسمشون رفتیم یا توی خانواده، فامیل، آشناها، دوستان دیدم که حالا مثلا کسی عزیزش رو از دست میده، بیقراری میکنه، شیون میکنه، گریه میکنه. ولی این غم از دست دادن مادرم برای ما اصلا کهنه که نمیشد هیچی، هر روز انگار تازه تر میشد و ما چون سن هممون به حساب بچه سال بودیم و من بزرگترین بچه ها بودم که 19 سالم بود. شاید اگه ماها بزرگتر بودیم راحت تر میتونستیم کنار بیایم، ولی وقتی که گریه و بیقراری پدرم رو میدیدیم و اون شدت غم رو حس میکردیم، ناچارن ماهام انگار تو اون جو بیشتر غم زده میشدیم. شاید اگه پدرم آرومتر بود و حالا غمش رو کمتر نشون میداد یه جورایی میتونست ما رو آروم کنه، ولی میگم تو این جو بودیم. خلاصه براتون تعریف کنم که عذر میخوام که شاید این مطالب ناراحت کننده باشه، ولی میخوام جوری براتون تعریف کنم که شدت غم رو شاید بتونم با کلمات نشون بدم. یادمه تو اون روزای اولی که مادرم فوت کرده بود
حدودا تا شاید بگم 3 ماه ما رو تنها نذاشتن. خاله پدرم اومد، حالا کنار ما بود، ولی شبی نبود روزی نبود که ما سفره پهن کنیم و به شدت گریه نکنیم. یعنی اون غذا اصلا گلوی کسی پایین نمیرفت. انگار هر کاری میخواستیم بکنیم این نبود مادر رو حس میکردیم. خود من هر روز منتظر بودم که مامانم برگرده. اصلا باورم نمیشد که مادرم فوت کرده. همش فکر میکردم رفته جایی و برمیگرده. همش انتظار میکشیدم. دائم خوابش رو میدیدم. خیلی بیقرار بودیم. یه شب قبل از 40م مادرم یه پذیرایی داشتیم که به صورت کشیده و دراز بود. پدرم رو به اوپن جاشو پهن کرده بود و خوابیده بود. پشتشو کرده بود به ما که حالا ما چهرهشو نبینیم و گریه میکرد. حدودا ساعتهای 11 شب بود و من با فاصله 3-4 متری از پدرم جامو انداخته بودم و دراز کشیده بودم. وقتی که این حقحقا و گریه های پدرم رو دیدم، طبق روال هر شب منم گریه میکردم. نشستم توی جام، زانوامو تو شکمم جمع کردم و دستامو حلقه کردم دور زانو. سرمو گذاشتم روی دستام و به شدت گریه میکردم. با خدای خودم حالا حرف میزدم، بیقراری میکردم و اصلا نمیتونستم بپذیرم که مادرم از این دنیا رفته. انقدر این وابستگی من به مادرم زیاد بود که سعی کردم موقعی که خودم بچه دار شدم دخترم اصلا به هم وابستگی پیدا نکنه. بابت این وابستگی من خیلی ضربه خوردم. به شدت گریه میکردم، به شدت، و همش میگفتم که از این بابت باید چی کار کنم. خب من 4 تا خواهر داشتم که هنوز ازدواج نکرده بودن و اینکه مادر نباشه خیلی سخته، مخصوصا برای دختر. داشتم فکر میکردم که از این بابت باید چی کار کنم و این مسئولیت سنگین رو شونه های من بود. گریه کردم، هی گریه میکردم. نمیدونم چقدر گذشت، یک آن احساس کردم که مادرم روبروم واسطاده. سرمو که بلند کردم دیدم از سمت اتاق مادرم داره میاد به سمتم. پا شدم واسطادم، دیدم که یه پیراهن بلند حریر مانند به رنگ قرمز تن مامانمه و من مات و مبهوت نگاش میکردم و کاملا میدونستم که مادر من از دنیا رفته و این روح مادر منه. گریه کردم، با دیدنش به شدت گریه کردم. واسادم روبروش و فقط میگفتم چرا رفتی؟ چرا ما رو تنها گذاشتی؟ من که راضی بودم تو مریض باشی فقط باشی. من که راضی بودم پرستاری تو بکنم فقط نری، ما رو تنها نذاری. من فقط گلایه میکردم. خلاصه دائم بیقراری میکردم و گلایه میکردم. یک آن در حالت آغوش گرفتن مادرم به سمتم اومد و منو در آغوش گرفت. گفت گریه نکن و من بهش نگاه کردم. بلند شدم به سمت مادرم رفتم و گلایه کردم که چرا تنهامون گذاشتی، چرا رفتی، و به شدت گریه میکردم که نباید تنهامون میذاشتی. و موقع این گریه کردن کاملا میدونستم که روح مادرمه و به جای اینکه حالا بغلش کنم بوسش کنم شدیداً گریه میکردم و در حال گلایه کردن بودم. یک آن نزدیک شد به من، منو بغل کرد. موقعی که سرمو گذاشتم روی شونهش کاملا حس کردم که این جسم دنیایی نیست. یک حالتی مثل ابر، مه، دود، یه چیزی شبیه اینا بود. یعنی لمس فیزیکی نداشت. بخوام از تجربه و حالا احساسم از دیدار مادرم بگم، ببینید اون زمان خب دسترسی به گوگل و دنیای مجازی نداشتم که حالا بدونم که چی دیدم یا حالا چه تجربه‌ای داشتم، با چه کلماتی بخوام اون صحنه رو براتون توصیف کنم. نمیدونم تا چه حد با واقعیت مجازی آشنایی دارید. موقعی که تو واقعیت مجازی میان یه تصویری یا حالا به صورت هولوگرامی نشون میدن،
اون تصویر داره جلوی دیده های اون شخص که عینک زده شکل میگیره و با واسطه و به واسطه اون عینک و حالا اون وسیله‌ای که روی چشمش گذاشته میتونه یه واقعیتی رو جلوی چشمش ببینه. مثلا بارها دیدیم که مثلا یه خواننده‌ای از دنیا رفته، با کمک این واقعیت مجازی میان حالا حضورش رو روی صحنه نشون میدن. یه همچین چیزی من انگار حس میکردم که مادرم حضور جسمی نداره، انگار یه واقعیت، یه روحیه که بهتر بخوام براتون بگم، من انگار یه حضور هولوگرامی از مادرم حس میکردم. بعد از اینکه سرم رو شونش گذاشتم و این حالت مه بودن و اینا رو حس کردم، یه لحظه خودم رو عقب کشیدم، ناخودآگاه انگار جا خوردم، با وجود اینکه میدونستم که مادرم از این دنیا رفته. با نگاه به من فهموند که دیگه راهی به جز رفتن نبوده و حالا جلوی خواست و اراده خدا کسی نمیتونه بایسته. یک آن از من پرسید که بابات کجاست؟ من با دست به سمت پدرم اشاره کردم، همزمان که اشاره میکردم رومو چرخوندم به سمت حالا اون دوشکی که بابام انداخته بود و سمت چپ من بود. با نگاه گفتم اینجاست و وقتی برگشتم سمت مامانم دیدم یکی دو قدم به سمت دوشک پدرم رفت و همه چیز محو شد. به خودم که اومدم دیدم همچنان من توی رخت خوابم نشستم، سرم روی دستامه و همچنان زانوامو جمع کردم و تو رخت خوابم به شدت تنم لرزید. در جا متوجه شدم که من تو همین لحظه یه تجربه ماورایی داشتم و این خواب نبوده. خیلی درسته. ترسیدم، یک لحظه جا خوردم، فکر کردم به گریه‌هام و به اینکه مادرم به من گفت گریه نکن. هی داشتم فکر می‌کردم که مگه میشه آدم با کسی که از این دنیا رفته ارتباط بتونه بگیره و با فکر کردم به همین مطالب خوابم برد. صبح که بیدار شدم اومدم این ماجرا رو تعریف کردم، حالا برای خواهرام، برادرم، اطرافیانم. با حرفای من گریه میکردن با چیزایی که من میگفتم، ولی هیچ کدوم باور نکردن. همشون میگفتن که خواب دیدی، در صورتی که من مطمئنم از هر واقعیتی واقعی تر بود. یعنی من مطمئنم که مادرم رو تو اون لحظه دیدم و اینکه به من گفت گریه نکن واقعا خاص و حرف مادرم بود، درست. خواب نبود. و خب این گذشت. درسته. بعد از این هم اتفاقی افتاد برای شما یا نه فقط همین اتفاق بود؟ مورد بعدی، موقعی که مادرم هنوز زنده بود و اون دیگه لحظات و روزهای آخر بود که تو این دنیا بود، حالش بد شد، به شدت سرفه میکرد، بیقراری میکرد، درد داشت و ما ناچارن بردیمش بیمارستان و اونجا بستری شد. روز قبل از مرگش انگار مامانم یه چیزایی رو میدید که ما نمیدیدیم. ما ظهر رفته بودیم واسه ملاقات و حالا جمع زیادی از فامیلم اومده بودن برای دیدنشون. یک بند مادرم حالا 5 تن رو صدا میکرد، اماما رو صدا میکرد و بیقراری میکرد. انگار مامانم میدیدشون، یک ریز داد میزد که یا فاطمه زهرا واسا الان میام، من میخوام بیام باهاتون، واسا اومدم، یا علی اومدم. همش انگار دستاشو دراز میکردم، میگفت واسید میخوام الان بیام، واسید اومدم. و انقدر تلاش میکرد از روی تخت باشه که ناگزیر دستاشو بستن به تخت که خودش حالا نندازه یا بلند نشه از روی تخت. یه دونش این بود. تجربه دوم موقعی بود که مادرم فوت کرد و برای مراسم خاک سپاریش میخواستیم بریم. 2 تا از اقوام ما خونه مونده بودن که حالا تدارک ببینن برای حالا غذا و میوه و کارهایی که تو خونه باید انجام میشد و اون 2 تا همراه ما نیومدن.
بعد از اینکه حالا خاکسپاری انجام شد و برگشتیم، هر دوی اونا تعریف کردن که موقعی که آمبولانس اومده و حالا از جلو در خونه راه افتادن، هر دوشون مادرم رو دیده بودن که چادر مشکی به سرش بوده و در حال بالا رفتن از پله‌های پارکینگ به سمت بالا بوده و ادعا می‌کردن که هر دو این صحنه رو دیدن. مورد دوم یکی از دوستای مادرم بود که برای مراسم مامانم اومده بود و باورش نمیشد که مادرم فوت شده و خیلی گریه کرد و حالا ناراحتی کرد و بیقراری کرد و ادعا میکرد که مادر من توی مجلسی که ایشون حالا خانوما با عنوان سفره دعا تو منزل برگزار میکنن، میگفتش که تو اون سفره حضور داشته، در صورتی که تو اون تاریخ مادر من از دنیا رفته بود و ما هرچی به ایشون میگفتیم که تو این تاریخ مادرم فوت کرده بود باورش نمیشد. گریه میکرد و قسم میخورد که نه، ایشون تو مراسم من حضور داشته. تجربه دیگه من که حدوداً 2-3 سال پیش حالا من باهاش مواجه شدم، یکی از اطرافیان من که حالا تقریبا نسبت نزدیکی با من داره و جزو خانواده شهدا حساب میشن، ایشون مادر شهید بودن. پسرشون تو اوج جوانی برای جنگ به جبهه رفت و دیگه برنگشت و بعد از سالها به انتظار بهشون گفتن که شهید شده. این بنده خدا خیلی مؤمن بود، شاید از کسایی بود که یک رکعت نماز قضا نداشت، روزهاشو همه رو میگرفت و تمام مدت عمرش به دعا و عبادت و یاد خدا گذشته بود و هر کاری از دستش برمی اومد برای رضای خدا، برای کمک به بقیه انجام میداد. موقعی که ایشون از دنیا رفت، خب توی محله قدیمی تو تهران بودن و اون محله خیلی شلوغ شد برای مراسمش، خیلی جمعیت خیلی زیادی اومده بودن. شاید تو مراسم‌های عادی دوره برمون ما همچین جمعیتی ندیده باشیم، خیلی شلوغ بود و ایشون وصیت کرده بود که قبل از دفنم منو ببرید داخل مسجد و اونجا در حضور حالا تشییع کننده ها برای من یه دونه زیارت عاشورا بخونید. خب این مراسم به خواسته خودش انجام شد و بعد از این مراسم بردن برای بهشت زهرا و ایشون رو دفن کردن. خب حالا افراد درجه یک دور این تابوت جنازه جمع شده بودن، گریه میکردن. حالا آقام داشت زیارت عاشورا رو میخوند و یه فضایی اصلا خیلی خاصی شکل گرفته بود. همه در حال حالا شیون و گریه و زاری و عزاداری بودن. یک آن من به همراه خواهرم خواستیم بریم جلو که حالا روی ایشون رو باز کردن، حالا اون دیدار آخر رو داشته باشیم باهاشون. یه چند قدمی مونده بود که برسیم بهشون. یک باره من یک عطری، یک بویی، یه بوی شبیه به گل محمدی، بوی گلاب، یه چیزی شبیه اینا حس کردم. به قدری این شدت بو زیاد بود که من همون لحظه به خواهرم نگاه کردم، گفتم تو هم این بو رو حس میکنی؟ خیلی جالب بود، خواهرم هم این بو رو حس کرده بود. در حالی که حالا مراسم تموم شد و من از هر کی میپرسیدم هیچ کس متوجه این بو نشده بود به جز من و خواهرم. حالا دلیل چی بود نمیدونم، فضای خاص مسجد بود، اون معنویت مسجد باعث شده بود، عظمت زیارت عاشورا بود که حالا باعث حضور فرشته ها شده بود، واقعا نمیدونم، ولی عمیقا باور دارم اون بو این دنیایی نبود، اون بوی خوش، اون عطر مال این دنیا نبود و میگم هیچ کس اونو حس نکرد. بعد که اومدیم خونه و من تعریف میکردم که یه همچین چیزی رو من حس کردم، حتی خواهرم هم حس کرده بود، هر دوتامون میگفتیم. خب حالا یه عده گفتن فکر میکنید، اشتباه میکنید، به نظرتون اومده.
در صورتی که اینجوری نبود. و من از یکی شنیدم که به هم گفتش که خیلی جوش میدید، اینجوری نیست، انگار شما دارید خیلی اغراق میکنید، دیگه اینجوری هم نیست. خیلی ناراحت شدم. یکی از دوستام گفتش که ناراحت نباش، هر کسی شاید از نظر روحی آمادگی این که حالا یه سری چیزا رو بتونه حس کنه نداره. شاید تو اون جمع شما از نظر روحی بیشتر آماده بودید که حالا این بو رو حس کنید. نمیدونم، یه همچین چیزی حالا به من گفت. و این هم یه تجربه بود که وقتی اومدیم خونه من تا چند روز به اون بو فکر میکردم که چقدر باید این بو قوی باشه. اصلا بوی این دنیایی نبود و اینو مطمئنم. خیلی ممنونم، خیلی لطف کردید. در رابطه با اون حالتی که فرد انتظار میکشه برای خروج از کالبد خودش، میگن احتضار، حالت احتضار. برای خیلی از افرادی که مخصوصاً با بیماری سرطان درگیر هستن و با به اصطلاح کنسر دارن از این دنیا میرن، این حالت پیش میاد. من خودم خاطری دارم از مادر خودم که همچین اتفاقی افتاد و همینطور شوهر خاله خودم. زمانی که مادرم داشت این اتفاق براش میافتاد، از 3-4 روز قبلش روی سقف اتاق دختری رو میدید که داره میدوه. میگفتش که توی اون باغ داره میدوه. سقف یه حالت تپه مانند میدید و میگفت اون دختره داره اونجا میدوه، اون کیه داره اونجا میدوه؟ و ما نگاه میکردیم که اصلا اینو یکی رو ببینیم اونجا. ولی خب اون حالت احتضار بود و شخصی اومد به من گفتش که وقتی این حالت برای بیمار پیش میاد و بیماریش در این وضعیته، قطعا مثلا به 48 تا 72 ساعت نمیکشه. شوهر خاله خودم همین حالت رو داشتش و این حالت براش اتفاق افتاده بود و 2-3 نفر آقا رو میدید داخل اتاقش بودن که مدام داشتن ازش سوال جواب میپرسیدن، مورد سوال قرارش میدادن و مدام میپرسید که این آقایون کیان که داخل اتاقن و من اون زمان داخل اتاق حضور داشتم. یه حالت ترس به آدم دست میده، ولی خب میگن بهترین کار اینجور مواقع اینه که مدام با محتضر صحبت کنیم، خب براش دعا بخونیم همون لحظه و رو به قبله بخوابونیمش. این بهترین کاریه که ما میتونیم براشون انجام بدیم و تنهاشون نذاریم یا حالت مسخره‌وار باهاشون رفتار نکنیم. یعنی خیلی جدی بگیریم اون حالت خیلی مهمیه، شاید بزرگترین نقطه عطف زندگیشون باشه اون لحظه، چون قراره یک تغییر بزرگ برشون رخ بده. خیلی ممنونم که تا اینجا یه ویدیو رو نگاه کردید. لایک یادتون نره. اگر از تجارب نزدیک به من خوشتون میاد حتما این 2 تا پلیلیست رو ببینید و تا انتشار یک برنامه دیگه خدا نگهدار.